و اگه مشکلی هست چرا 6 سال پیش منو اینجا فرستادین؟ به کرچی عادت کردم. حالا اونجا نمیتونم زندگی کنم. باید به خونه خودت عادت کنی، نه خونه پدرزنت. داداش جون، آبجی این لباساتو فرستاده گفت اینا رو هم بذار. چرا؟ مگه آبجی بشرات پاشت و هنوز که خودش نمیتونست بیاد اینجا؟ از صبح تا حالا بهش گفتم بیاد تو وسایل جمع کردم بهم کمک کنه. خیلی خوب، دیگه دور اطرافت نمیاد. چرا؟ دارم سعی میکنم همینو بهت بگم. مامان بشرا رو برای تو خواستگاری کرده. واسه همین دنبالت اومدیم. بعد از عید جشن نامزدیته، ولی گوش کن. قبل از اینکه این خبر توی فامیل پخش بشه بهتره که به خونه برگردی. چمدونت هم سری جمع کن. خواستگاری کرده؟ حداقل من میپرسیدم. مگه ازدواج مسخره بازیه؟ اصلا قبلا هم پسرمون بوده و الان هم پسرمونه. یاسمین، چرا داری اون از پیشمون میبری؟ نه خیر داداش، خودتون میدونید که مردم دنبال حرف و حدیثن. دختر شمام ناموس ماست. من نمیخوام که به خاطر بودن اصلا مردم پشتش حرف در بیارن. در ضمن باید بگم که مسئله شرعی هم این اجازه رو به ما نمیده. یاسمین، اینم جدمون کلن عارف شده. ماشاءالله بگین زن داداش. پسرم خیلی با حج با حیاست. خب روز سوم عید برای نامزدی بیایید و نیازی نیست خیلی طولش بدیم. جشن عروسی بچه‌ها رو همین امسال برگزار کنیم. چایتون سرد شد، بفرمایید. من شنیده بودم که ازم رو گرفتی. دیگه جلوم ظاهر نمیشه. یواش حرف بزن، ممکنه صدات بره داخل. اون وقت همه میفهمن که من چایی تو برات آوردم. یواشکی اومدی؟ به چه مناسبه؟ مناسبتی نداره. پس چی؟ راستش ناراحتم، چون تو داری میری. میخوای همینجا بمونم؟ تیفونه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत